آیت الله وحید خراسانی میگوید سجده بر گل قبر حسین 7 زمین را روشن می کند. صدوق در من لا یحضره الفقیه به عنوان قال الصادق میگوید از سجود علی طین قبر الحسین ینبر الی الارضین السبع. بینندگان عزیز، آیت الله وحید خراسانی چگونه به خود جرأت می‌دهد چنین دروغی را به امام جعفر صادق که الله سبحانه و تعالی از او خوشنود باد نسبت دهد؟ چگونه امثال آیت الله وحید خراسانی تسلیم چنین خزعبلاتی میشوند که من لا یحضر الفقیه و دیگر کتب شیعه مالامال از آن هستند؟ آیا چنین روایتی نمیتواند بازاری باشد برای کسانی که میخواهند از غفلت و بیخبری مردم سوء استفاده کرده و از فروش خاک قبر حسین رضی الله تعالی عنه برای خود کاخهای زرین بسازند؟